بله فیگور انفرادی داریم. هادی میاد برای فیگور انفرادی. هادی چوپان برای فیگور انفرادی میاد روی استیج. فیگور انفرادی هادی چوپان رو تا لحظاتی دیگه باید ببینیم. گرگ پارسی با صدای زوزه های گرگ وارد استیج میشه. ما دیدیم که فیزیک بدنی هادی بهتر شده بود امشب. و اکیم وارد میشه. شماره 1 پر انرژی تشویق تماشاگران رو میخواد. 4 سر پا میاد فیگور ایکس خودش رو با ترکیب وکیوم میگیره. جفت بازور هم همینطور. هادی فرمول کارو در آورده. 4 سر پا رو ببین. 4 سر پاش خیلی حجیم تر شده امشب. این بدن پر شده. یک فیگور کلاسیکی میگیره. جمعش رو میگیره. و یک جمع دیگه هادی برای قهرمانی اومده. این ورژن خیلی نزدیکه به آرنولد کلاسیک. موربی ها تیکه تیکه است. برمیگرده آرنولدی رو میگیره. هادی روی استیج هست. فیگور قفسه سینه. کات گلوتسش هم مشخصه. و جفت از پشت همسترینگ باسن. بله اشاره میکنم به همین موضوع. جفت بازو از پشت توی قسمت زوزنقیاش چقدر عمیق‌تر شده بود. زوزنقی هادی عمیق‌تر شده. تماشاگران میخواد که تشویقش کنن. گرگ پارسی پر انرژیه. میاد. زود باشید. دقیقاً به همین اشاره میکنه گزارشگر. میگه که هادی ددلیفت های سنگینی رو زد توی آف سیزن تا پشتشو بالا بیاره. بله در مورد اسمیت های سنگین هادی توی اسکوات سنگینش اشاره میکنن. فیگور جمع کول همه رو با هم میگیره. اینم از روتین انفرادی هادی چوپان لقب به گرگ پارسی. این بود از انفرادی هادی در فینال. هادی خوشحاله. چهرش مشخصه که میدونه از بدنش راضیه. نفر بعدی از برزیل رافائل برندو. رافائل برندو بدنساز برزیلی هست که روی این استیج حضور داره. توی جایگاه ها دیدیم بین 5م تا 10م بود. فیگور لط از جلو میره برای قفسه سینه. جفت بازو از پشت رافائل برندو رو داریم میبینیم. این ورژن هادی خیلی بهتر بود دوستان. فیگور انفرادی زیبای رافائل برندو که از بدنسازهای شدیداً زیباست. قد بلند. اما فیزیک بدنیش امشب به اندازه کافی خوب نبوده تا با هادی و تریک و سمسون رقابت کنه. و اسم جدید بزرگی به اسم مارتین فیتزواتر. پوزینگ رافائل برندو کاملا هنرمندانه است. مشخص ساعت ها تمرین کرده. بالا سینه فوق العاده‌ای داره. سینه‌هاش به طور کلی خیلی پره رافائل. اینم از فیگور انفرادی رافائل برندون. نفر بعدی ببینیم چه کسیه. احتمالا نوبت به مارتین برسه. از تگزاس هانتر لابراداست.
بهش لقب دلگسی میدن، میراث، چرا که پدر اون لابرادا یکی از بدنسازهای بزرگ بود. So you know, and the thing we look for year after year is Hunter's improvements. And when I get to see him guest pose at the Lابرادا Classic, I get to see where he is. But this year, he was a few months out from competing in Milan for his qualification. Yeah, he's brought up his back quite a bit. You know, he's brought in some really cool pieces into his gym to really focus in on his weaknesses. هانتر لابرادا فیگورای پشتشو میگیره. توی پشت یک پیشرفت چشمگیر رو داشته. توی پشت از نقطه ضعف تبدیلش کرده به یکی از نقطه قوت‌ها، مخصوصا جفت بازو از پشت. There we go. Great conditioning. Very much. کاندیشن خیلی خوبی داره هانتر. نسبت به شب گذشتن بهتر به نظر میاد. Beautiful. Great job, Hunter. His fifth Olympia appearance. این پنجمین حضور هانتر در مسترالمپیاست. روتین انفرادی پسر لابرادا رو دیدیم. من همین لحظه که دارم گزارش میکنم دارم تصاویر نفرات برتر رو نگاه میکنم و به نظر میاد که هادی کارو در آورده. مارتین هم خیلی خطرناکه. جزو سخت‌ترین مسترالمپیایی هایی هست که دارم گزارش میکنم. توی 3 سال گذشته من المپیا رو گزارش کردم ولی امسال خطرناکترینشه. نفر بعدی برندون کوری. I love to see it. I got to train with Brandon Curry out in Dubai, and he's a true champion, a true representative of what the sport should be. One of the last of the old guard too. He sacrifices a lot, as you all do, to separate from his 4 kids and go over to Dubai and train. His arms look great as ever. برندون کوری پدر 4 فرزند هست. از بدنسازایی هست که سالهای سال داره رقابت میکنه. 2019 قهرمان شده، 2020 و 21 نایب قهرمان، 22 و 23 چهارم شده و امسال 24 سال 2024 اومده تا بهتر باشه، ولی خب بر اساس رأی داورها و ترکیبی که چیده شده برندون جزء 5 نفر نیست. And as he's gotten older, he's really kept that waist in. And the legs are looking fantastic as well. میره برای فیگور جفت بازو از پشت. لطهاشو به زیبایی باز میکنه. فیگوریست خوبی است که این حاصل تجربه سالهای سال رقابته. That's a great pose for him. Very much so. The biceps, I'm a little jealous. The other one that does that a lot is Endroujackd. Cock those hips off, and here we go. کنترل خیلی خوب، لبخند خیلی خوب. این شاید یکی از شاید میشه گفت این آخرین مسترالمپیای برندون باشه و بدون دیگه جایی بین نفرات برتر و نسل جدید نداره. ما امشب ظهور یک نسل جدید رو داشتیم، یک فرد از نسل جدید، مارتین فیتزواتر، که تونست خیلی ها رو شوکه کنه، اندروجکد رو شکست بده. نه از انفرادی قهرمان سابق مسترالمپیا برندون کوری. بله، مارتین حالا روی استیج میاد. That is a very impressive first Olympia debut.
مارتین شگفتی ساز امشب بود. فیگور لط از جلوش رو میتونید ببینید چقدر چهار سر پاش خمره‌ایه، چقدر چهار سر پاش بزرگه. دقت کنید مارتین توی نیویورک پرو از نیک واکر شکست خورده بود. این میتونه به این معنی باشه که اگر نیک واکر حضور داشت میتونست توی تاپ 4 باشه. البته ورژن امشب مارتین بی‌نظیر بود. Guys, Phil Heath is back with his new ring. Welcome, Phil Heath. Yes, sir. چهار سر پاش خیلی خوبه. Oh, he looks phenomenal, man. شاید از خوب بودن چهار سر پا به نظر بیاد بالاتنه کم بیاره. خیلی کم این موضوع دیده میشه. Okay, guys, as two amazing posers, Terrence, you're an amazing poser. He is really setting these things well, opening them up. He's doing all the right things. Oh, absolutely. I mean, فیگور کول. فیبر سینه‌هاشو ببینید. تفکیک چهار سر پاش بیشتر مانورش روی تفکیک چهار سر پاشه. Very impressive. And he knows all his poses too. Every good shot has his weaknesses. It's very good to see. فیگور جفت بازو، فیگور کلاسیکی. Okay, I can appreciate that. Doing the Sergio Oliva pose in any way, you got to have some good arms. Oh, Definitely. Give it up for the Martian, Martin Fitzwater. اینم از روتین انفرادی مارتین. تاپ 4 این مسابقه. Please welcome your next competitor from Clifton, New Jersey. نفر بعدی Call him the Beast. از نیوجرسی William. اکیم ویلیامز. You know what? When I first turned pro, I was his chauffeur, and I told him to the gym, and he warmed up with 315 on rows. On rows. One of the strongest bodybuilders I've ever met. اکیم روی استیج اومده. اکیم یکی از حجیم‌ترین بدنسازهای حال حاضر دنیاست، اما همیشه یک مشکلی داره. کاندیشن صد نمیاد. He definitely looks like he did some homework this year. Absolutely. I mean, he's doing his homework. He's a student of his own self. The quads, look how it starts from all the way from the hip. When he actually hits it and holds it for a long فیگور time. لط از That's when جلو. we can marvel at that physique. Sometimes when guys rush things, we can't really see it because we're only looking, let's say, at their chest when we're trying to see the quads and calves and all that. Those side poses are really, really a strong point for him. فیگور ساید چست جزء نقطه قوت‌های اصلیشه. فیگورهای بغل خیلی خوب میتونه خودشو نشون بده، اما وقتی برمیگرده به پشت نقطه ضعفاشو نشون میده. Definitely not easy for a guy that weighs that much. کار ساده ای نیست برای هر کسی بتونه به چنین وزنی برسه. I was like, I'm gonna keep my hands up. Let you guys do that, Ruffin. Yeah. Let you guys do that, man. با توجه به چیزی که من توی رقابت فینال دیدم، اول و دومی بین سمسون و هادیه. Big Akeem. All right, thank you, Akeem. Ladies and gentlemen, please welcome from the United Kingdom, سمسون داودا. سمسون داودا. نوبت به سمسون میرسه حالا. سمسون هم میخواد فیگور انفرادیشو بگیره. ببینیم سمسون چی کار میکنه. I'm sure he's excited to see where he placed after a third last year and only his second Olympia appearance. He was sixth the year before. با آرامش روی استیج میاد با تمرکز. Did he change posing tricks? Yes, we did. تمرکز خیلی بالایی داره. Actually, looks better, I think. Yes. سمسون به نظر بهتر میاد امشب. لط از جلو. چه آرامشی داره فیگورگیریش، برعکس هادی که پر از جنب و جوش بود. توی جفت بازو خوب دیده میشه. Well, you guys can attest to this. That's a big man pose.
if you spread yourself out that wide, you got to have the limbs to fill it. Oh, 100%. You have to have the lats. They have to be thick. You have to have the biceps and the forearms. I mean, that's something that not a lot فیگور of people جفت عضو have. از پشت. But what I'm most impressive with is his conditioning, how he's been able to hold it. میشه پهن شدن زیر بغل‌های سمسون رو دید. These are things that we had شاید همین باشه که اونو جلو انداخته. Look at that back. He's definitely improved on it for sure. And for him being as big as he is on that scale, that's not easy, and especially in a 2-day show. He's feeling it. Even the song choice. پرتر شده. سمسون از دیشب پرتر شده. He's میشه definitely دید. rolling right now. He's like, come توی on, let's بدنش go. دید. You know right تصاویر now this فینال is هادی داره میاد بیرون دونه دونه. توی تصاویری که من دارم میبینم قشنگ قابل مقایسه است که هادی پرتر شده. اینجا هم باز سمسون رو میتونیم ببینیم. سمسون فینال خیلی بهتر شده. He's really brought it tonight. بله دقیقا میگن گزارشگرا میگن که امشب سمسون واقعا آورده اون بدنی که میخواست. He's in the fight right now. I mean, like, look, he's raising an argument. He really is. Yes, yes. Ladies and gentlemen, please welcome your next competitor. خانم ها آقایان، Arab Emirates. نفر بعدی Eندروجکد. از کشور امارات متحده، his اندروجکد. third Olympia appearance, fifth last year. Okay. Terrence, you got to stop using your playlist on these songs, man. اندروجکد با یک روتین خاص میاد. پیش بینی میکنم قرار هست 180 خاص خودش رو هم بزنه اینجا. Music changed. They're like, yeah, hey, you better roll with it. I think you can say some of those words, but مثل اینکه مشکل موزیک Oh, yeah, وجود you داره. can't be having all those words on the Olympia stage. Don't not hit your poses, man. they don't care what you pose to. They want to see your physique, Andrew. همه میخوان فیزیک تو ببینن. Oh, you don't want to go? Man, just do it, bro. الان هماهنگ شد. So for the fans at home, what has to happen is usually at athlete check-ins, we give the sound crew our فیگور music. ساید They چست. usually review it. اندرو And then we'll let us کاتش know, اصلا hey, نزدیک به this is رقبا Saturday here. نیست. We're trying to make it a It's a family PG, show. yeah, it's a PG event tonight. Well, you guys know though, at the NPC level, you know. No, you don't. There we go. بله By the 180 time you've been on your third Olympia, بدون اینکه and you've qualified لرزشی all these داشته years, باشه، you چه know what you can't say in تسلطی. your poses. I always had 2 CDs. One was a practice Give it up for one. Andrew One was for the Olympia. Of course, for me, both were edited. So I don't know if he had an edited one and he had the street version. Oh, I it think- wasn't his music at all. There's the problem. Hey, It's you all know, right. When you're 300 pounds and 6'2", you can pose at a radio. It doesn't really matter what you pose to. put Bob on the spot right there. Ladies and gentlemen, please welcome from the Netherlands, the conqueror, William Bonnach. نفر بعدی ویلیام بوناک هست. All right, I was glad to see نفر William qualify this دوم year. مسترالمپیای 2019. این آقا نایب قهرمان بوده روزی. Empro Pro. 2 دوره قهرمان آرنولد کلاسیک شده. قهرمان آرنولد کلاسیک برزیل هم شده. True legend in the sport. استرالیا عضو میخوام. Moved its way all the way to the Open. Yep. Placed as high as second at the Olympia. Review the Brandon Curry one. 2019 here at the Orleans. Yep. ورژن 2024 ویلیام بوناک رو دارید میبینید. کات باسنش سر جاشه. کات باسن خوبی آورده. ویلیام بدنساز خوبیه. رقبا خیلی خوبن. و همینطور هم Looks really good. سن و سال ویلیام دیگه اجازه پیشرفت رو نمیده. اجازه پیک کردن در سطح رقبا رو نمیده. Not kidding. He really, he's classic William Bonnach. He's just Mr. Consistent. بله. Absolutely. I think the one فیلیس هم critique اشاره that I'll میکنه. have اون for کلاسیک William ویلیام بوناک is هست. that ویلیام بوناک همیشگیه. volume in the lats. They're just not as thick as they once were. But he's been able to make up for it with the conditioning. That hasn't left.
The chest is huge. It's still striated, as you can see. سینه‌هاش به نظر میاد نسبت به گذشته دچار افول شده، کمرش کمی پهن‌تر شده، ولی ویلیام بوناک توی این سن قابل تقدیره که تونسته همچنان رقابت کنه و بیاد جزو تاپ 10. این 10مین مسترالمپیای ویلیام بوناک هست. فیگور پشت ویلیام بوناک رو میتونید ببینید. عضلاتش پهن نیست، مثل هادی و دریک پهن نیست، اما پک شده است. پکیجش فشرده است. نفر آخر، مدافع عنوان قهرمانی مسترالمپیا، لانسفورد. کسی که از 212 پوندیا به دسته اوپن اومد. ببینیم رونمایی از بدن لانسفورد چه شکلیه. لانسفورد میخواد یک روتین آروم و با آرامش رو داشته باشه. با آرامی روی استیج میاد. فیگور خودش رو نشون میده از پشت. شکمش رو میتونید ببینید. سکوت برقراره. کل سالن ساکت هست تا روتین دریک رو ببینن. با جفت بازو شروع میکنه. فیگور جفت بازو از جلو، لت از جلو که پیشرفت خاصی رو داشته امسال. سبک سال گذشته فیگور گیری میکنه. زیر بغل های پهن و عریض. 4 سر پای دریک به مراتب کات‌تر از دیشب شده. تسلط خوبی توی فیگور گیری داره. برمیگرده پشتش رو نشون میده. هدفش نشون دادن پهنای زیر بغل هاست. زیر بغل هایی که به اعتقاد خیلی ها جزو تاپ 10 دنیاست. ساید چست، فیگور قفسه سینه. میاد انقباض عضلات مبربی شکم رو نشون میده. روی پاها میشینه. دست به سینه با یک لبخند زیبا. میره برای پوز بعدی. مبربی رو نشون میده. مبربی خاصی دیده نمیشه ولی این فیگور رو گرفت. کاتوباسن رو ببینید. کاتوباسن لانسفورد فوق‌العاده است. بیشترین کاتوباسن دسته سنگین وزن آورده. روی پاش میشینه. ببین میخواد چیکار کنه دریک. برنامه های خاصی داره برای این فیگور انفرادی. میره برای جفت بازو از پشت. ببینید انگار داره همه استیج رو آماده میکنه که جفت بازوشو ببینن همه. نگاه کنید. من بهترین این فیگورم. کاملا آروم با تسلط بیشترین وقت ممکن رو توی این فیگور میگذرونه. اسلو موشن لانسفورد. روی اسلو موشن توی فیگورهای پشت به آرامی میتونید عضلات اون رو ببینید. میاد برای فیگور شکم و ران و برخلاف سالهای گذشته انقباض عضلات شکم داره به جای وکیوم. و اینم از فیگور جمع. فیبر عضلات سینه‌اش شاید 5% 10% از سال گذشته بهتر شده ولی سایزش خیلی خوب پیشرفت کرده. اینم از فیگور انفرادی مدافع عنوان قهرمانی مسترالمپیای 2024 لانسفورد. توی عضلات شکم بیشترین پیشرفتی بود که داشته به نظر من.